دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز قرار هست با هم دیگه یک شاهکار قلاب بافی زیبا رو با هم بافت بزنیم. در این آموزش میخوام بافت یک مربع ماندالایی 3 بعدی و توریک رو بهتون یاد بدم. این کار جزو بافتای کاملا پیشرفته و تخصصی محسوب میشه. برای بافنده هایی طراحی شده که به دنبال یک چالش واقعی هستند. حجم و برجستگی این بافت فوق‌العاده هستش و کاملا حرفه‌ای و همونطور که گفتم در سطح پیشرفته. من این کار فوق‌العاده رو با نخ هوبی کلاب بافت زدم و قلاب شماره 2.5 برای این کار استفاده کردم که در این کار یک کلاف کانوا بافته شده و رج پایانی کار رو فقط با در واقع کلاف دوم کار من بافت زدم. حالا با سلیقه خودتون میتونید نخ‌های متفاوتی رو هم انتخاب کنید و با نخ و قلابی که استفاده کردم حدود 35 سانتی متر شده این کار که یک سایز عالی برای کارهای دکوری محسوب میشه. و یه نکته فنی هم که توی این بافت هستش، رج‌های ابتدایی بافت که به صورت توری بافته میشه من اون رو جزو شمارش رج‌های بافت حساب نمی کنم و شمارش از شروع پترن اصلی بافت هست که در 13 رج تموم میشه. و یک پیشنهاد فوق‌العاده دیگه این که میتونید این موتیف رو درون یک قاب چوبی قرار بدید تا یک آویز هنری و بسیار شیک داشته باشید. و اینکه این آموزش برای اولین بار به زبان فارسی منتشر میشه، به صورت کاملا رایگان در خدمتتون قرار میگیره. پس اگه میخواید از کار من و کانال من حمایت کنید، لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید و ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب کانال هم یادتون نره و در پایان لطفاً ویدیوها رو در هیچ پلتفرم دیگری بازنشر نکنید. خب حالا اگه آماده اید بریم با هم دیگه سراغ شروع این پروژه فوق‌العاده جذاب و زیبا. برای شروع بافت ابتدا یک گره میزنیم روی قلاب و شروع به زدن زنجیره میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 باید 19 تا زنجیره بزنیم. 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 و 19 زنجیره میزنیم. انگشتمون رو روی زنجیره 19 هم قرار میدیم و 5 تا زنجیره اضافه تر میزنیم. 1 2 3 4 و 5. 3 تاش به عنوان یک پای بلند، 2 تا به عنوان زنجیره. حالا این زنجیره هستش که دستم رو روش گذاشتم. 1 2 زنجیره دیگه هم رها میشه، میام روی زنجیره بعدیش. یک پای بلنده 3 مرحله ای میبافم، یعنی توی 3 مرحله یکیش 2 تا یکی میکنم. 2 زنجیره میزنم برای فاصله. 1 2 زنجیره رها، روی زنجیره بعدی تکرار میکنم، پای بلنده 3 مرحله ای میبافم. 2 زنجیره میزنم. 1 2 زنجیره رها، روی بعدی پای بلند میبافم. این الگو رو تا آخر رشت تکرارش میکنم. 2 زنجیره، 2 زنجیره رها، یک پای بلند 3 مرحله ای میبافم. یک 2 زنجیره رها، بعدیش یک پایه بلند، 2 زنجیره. در آخر 2 زنجیره رها، روی زنجیره آخر هم یک پایه بلند 3 مرحله ای به این صورت می بافم. 1 2 3 4 5 6 تا فضای زنجیره ای من دارم. در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره کار رو میچرخونم. میام این فضا رها میشه، رج دوم این فضا رها میشه، روی پایه بلند
یک پای بلند میبافم که پای بلندها همه 3 مرحله‌ای بافته میشه. 2 زنجیره تکرار میکنم. روی پایه بعد یک پای بلند، 2 زنجیره. خب این الگو رو تکرار میکنم. روی این پایه ها هر کدوم یک پای بلند میبافم به فاصله 2 زنجیره. به آخر رشک که رسیدم روی زنجیره ها، روی زنجیره دوم از اون 5 تایی یک پای بلند 3 مرحله دیگه هم اینجا میبافم و این میشه شکل بافتمون. حالا این الگو رو تکرار میکنم. باید ما 6 رج این الگو تکرار باشه. 5 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، فضا رها میشه. درون روی پای بلند ها هر کدوم یک پای بلند 3 مرحله‌ای میبافم، 2 زنجیره میزنم. این الگو رو 6 رج من میام تکرارش میکنم. خب دوستان ببینید به این صورت من 1 2 3 4 5 6 رج بافتم. از این سمت هم که 2 4 و 6 تا فضا دارم. 6 رج در کل بافتم. حالا برای شروع بافت رو ادامه میدم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام روی همین پایه یک پایه بلند میبافم. پای بلندها رو دیگه 2 مرحله‌ای میبافیم ساده. 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم. پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره. خب به این صورت ادامه میدم. روی این پایه های دیگه هم هر کدوم یک پایه بلند میبافم تا به این قسمت برسم. خب به این صورت دوستان ببینید ما این گوشه رو ابتدا بافتیم. 1 2 3 4 5 تا پای بلند زدیم. به فاصله 2 زنجیره میرسیم به قسمت فضای زنجیره گوشه. در ادامه بافتمون 2 تا زنجیره رو هم زدم. میام توی این قسمت روی زنجیره سوم یک پایه بلند میبافم. این گوشه رو دوستان دقت کنید که توی 3 تا گوشه دیگه هم به همین صورت تکرار میشه. یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک بار دیگه همونجا یک پایه بلند به این صورت و در ادامه 2 زنجیره میزنم. میام روی اولین پایه بلند، بافت پایه بلند ها رو ادامه میدم. یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره فاصله میدم و به همین ترتیب این الگو رو تکرارش میکنم. خب پس شد گوشه بافتمون. ما تا به گوشه بعدی برسیم 1 2 3 4 5 تا باید پایه بلند ببافیم به فاصله 2 زنجیره. گوشه بافت به همین صورت تکرار میشه. گوشه دیگه هم به همین شکل اون رو کامل میکنیم تا برسیم به ابتدای بافتمون. خب به این صورت رج رو که به انتها رسوندیم، بعد از پایه بلند آخر 2 زنجیره میزنیم و میایم قسمت ابتدای بافتمون که زنجیره ها رو داشتیم و یک پایه بلند دیگه هم همونجا میبافیم، 2 زنجیره و میام روی زنجیره دوم شروع رج یک پایه بست میزنم. میشه شکل مربع بافتمون. تا خب برای شروع رج دوم دوستان یه نکته ای رو بگم. من این توری بافی رو که بافتم جزو رج حساب نکردم. اومدم از قسمت، یعنی از رج قبل که شروع به بافت کردیم، در واقع الگوی کار رو پیاده میکنیم، رج اول حساب شد و الان میشه رج دوم بافتمون.
برای شروع رج دوم میام اینجا یک زنجیره میزنم، دور همین پایه یک پایه کوتاه به صورت برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره، 3 زنجیره دیگه هم بهش اضافه میکنم که در کل شد 5 زنجیره. پایه بعد رها میشه، میام توی فضای بعدی یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم همینجا، یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره. در فضای بعدی میام یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره فاصله، یک پایه رها میشه، این فضا هم رها میشه، میام دور پایه بعد به صورت برجسته از رو 3 پایه بلند یک جا میبافم، 1 2 و 3. خب به این صورت در ادامه باف 3 زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه، میام در فضای بعدی یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم، یک پایه رها، فضای بعد یک پایه بلند، یک زنجیره همینجا، یک پایه بلند میبافم و 3 زنجیره میزنم، میام دور پایه بلند وسط که توی گوشه قرار داره یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، 3 زنجیره فاصله میدم، فضا رو رها میکنم. الگو رو دوستان از ابتدای رج میام تکرارش میکنم، پایه رها میشه، میام در فضای بعدی یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم همونجا، یک پایه بلند رو بافت میزنم و درست مثل چیزی که بافتیم از ابتدای رج میبافیم و اون رو کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدم 3 زنجیره زدم، میام روی دومین زنجیره از اون زنجیره های شروع رج یک پایه بست میزنم و به این صورت این رج رو هم به پایان میرسونم. این شکل بافتمون هست. حالا برای شروع رج سوم میام یک زنجیره میزنم، دور همین پایه یک کوتاه برجسته از رو میبافم و 2 زنجیره، 3 زنجیره دیگه بهش اضافه میکنم. در واقع من 5 تا زنجیره زدم. میام این 2 تا پایه بلندی رو که اینجا بافتیم دور اولین پایش یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم، باز همین دور همین پایه تکرار میکنم، یک پایه بلند برجسته از روی دیگه میبافم به این صورت، یک زنجیره میزنم، میام دور پایه بلند دوم همین قسمت یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم. دور پایه بلند بعدی حالا میخوام یک پایه ذرتی ببافم، پس به صورت برجسته از رو پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5 تا پایه بلند برجسته از روی یک جا بافتم، قلاب رو در میارم، روی اولین پایه بلند یک پایه بست میزنم و به این ترتیب تبدیل به یک پایه ذرتی میکنم. 3 زنجیره میزنم. حالا میام این پایه بلندهای ستایی رو که داشتم دور اولین پایش به صورت برجسته از رو 2 پایه بلند میبافم، 1 و 2. دور پایه بعدی یعنی دومیش یک پایه بلند برجسته از رو و دور پایه سوم از این قسمت 2 پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. خب به این صورت و در ادامه بافت 3 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعد بافت پایه ذرتی رو تکرار میکنم، 5 پایه بلند برجسته از رو ابتدا میبافم، 1 2
3 4 و 5. میخوام به این صورت. و پنجمی رو که بافتم قلاب رو در میارم، روی اولین پایه بلند یک پایه بست میزنم و به این ترتیب یک پایه ذرتی هم اینجا بافتم. در ادامه یک زنجیره میزنم، میرسم به این دوتا پایه بلندی که دارم. دور پایه بلند اول یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم. دور پایه بلند دومش یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم و 3 زنجیره میزنم. میرسم به پایه بلندی که تک بافته شده و گوشه کار هست. دور پایه یک پایه بلند برجسته از رو، 3 زنجیره و الگوی بافت رو از ابتدای رنج میام تکرارش میکنم. به این دوتایی که رسیدم روی اولیش یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم. همینجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم، یک زنجیره. پایه دومش یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره. دور پایه بعد با 5 تا پایه بلند یک ذرتی میبافم به این صورت. این الگوی بافت هست که اون رو دور تا دور کار تکرار میکنیم. به آخر رنج که رسیدیم زنجیره ها رو زدیم، میایم روی زنجیره دوم شروع رنج یک پایه بست میزنیم از اون 5 تا زنجیره که زدیم روی زنجیره دوم به این شکل. برای شروع رنج چهارم یک زنجیره میزنم، دور همین پایه میام یک کوتاه برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره که این میشه یک پایه بلند، 3 زنجیره برای فاصله میزنم، میام دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم. این فضا رها میشه. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم. روی پایه بعدیش حالا میام با 5 تا پایه بلند، در واقع 5 پایه بلند تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی. بلند که بافتم روی اولین پایه بلندش یک پایه بست میزنم و یک پایه ذرتی در واقع میبافم و در ادامه باف اینجا دیگه زنجیره نمیزنم، 3 زنجیره اینجا 3 زنجیره میزنم، ذرتی رو رها میکنم، میام دور این قسمت پایه بلندهای اینجا قرار هست بافت بزنم. دور اولین پایش میام 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم به این صورت. دور پایه بعدی 2 پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم، دور پایه بعدش حالا اینجا زنجیره هم نمیزنم، با 5 تا پایه بلند میام یک پایه ذرتی هم اینجا میبافم، پس 5 پایه بلند و یک ذرت. به این صورت میام روی اولین پایه بلند از این 5 تا یک پایه بست میزنم و اون رو تبدیل میکنم به پایه ذرتی بدون زنجیره. دور پایه بعد تو همین قسمت میام 2 پایه بلند میبافم، پایه بلندها به صورت برجسته از رو بافته میشه. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم. خب به این شکل این قسمت شد که تکرار میشه. حالا در ادامه باف 3 زنجیره میزنم، این ذرتی رو رها میکنم، میام پایه بعد اینجا
5 تا پایه بلند برجسته از روی این پایه میبافم و تبدیل به پایه ذرتی میکنم. به این صورت 5 تا پایه بلند که بافتم بست روی اولین پایه و تبدیل به یک پایه ذرتی. یک زنجیره میزنم، میام روی پایه بعد یک بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره فاصله میدم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و 3 زنجیره میزنم. میام دور پایه بلند تک گوشه یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و 3 زنجیره میزنم و الگوی بافت درست از ابتدای رنج اینجا میاد تکرار میشه. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، یک بلند برجسته از رو، یک زنجیره، پایه بعد یک بلند برجسته از رو و درست مثل چیزی که از ابتدای بافتیم دور تا دور تکرارش میکنیم. به آخر رنج که رسیدیم 3 تا زنجیره زدیم و بست میزنیم روی زنجیره دوم شروع رنج. برای شروع رنج پنجم یک زنجیره میزنم، میام دور همین پایه یک کوتاه برجسته از رو، 1 2 3 4 5 زنجیره و در ادامه باف میام دور پایه بعدی، اولین پایه حالا بعد از گوشه، یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، دور پایه بعد یک پایه بلند، دور پایه دومش در واقع برجسته از رو، یک زنجیره و دور پایه بعدی حالا میام اینجا 5 تا پایه بلند برجسته از رو و یک پایه ذرت. به این صورت بست میزنم روی اولین پایه بلند و یک پایه ذرتی اینجا میبافم. در ادامه 3 زنجیره میزنم، این پایه ذرتی رها میشه، میام دور پایه بعدی پایه بلند میبافم، 1 و 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم، 1 جا در واقع. به این صورت در ادامه بافت میام پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، به این صورت پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو و پایه بعد هم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. پس اولیش رو 2 تا پایه یک جا بافتم و روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو بافتم. حالا به ذرتی که رسیدم میام گندمی بالای ذرتی رو میگیرم و اینجا یک پایه بلند ساده، 2 زنجیره، همینجا یک پایه بلند میبافم و روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم به این صورت و در ادامه باف پایه آخر این قسمت 2 پایه بلند برجسته از رو یک جا میبافم. خب به این شکل و در ادامه باف حالا اینجا 3 زنجیره میزنم، پایه ذرتی رها میشه، میام روی پایه بعد 5 تا پایه بلند میبافم. 5 پایه بلند که بافتم قلاب رو در میارم، روی اولین پایه بلند یک پایه بست میزنم و یک پایه ذرتی، اینجا یک زنجیره میزنم، میام روی پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، پایه بعد هم یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره،
همونجا یک پای بلند برجسته از روی دیگه. 3 زنجیره میزنم، به گوشه که میرسم دور پای بلند گوشه یک پای بلند برجسته از رو، 3 زنجیره و الگوی بافت رو درست از ابتدای رنج مثل چیزی که بافتم تکرار میکنم. ببینید دوستان این شکل بافتمون هست که دور تا دور اون رو کامل میکنیم. برای شروع رنج ششم یک زنجیره میزنم، دور همین پایه یک کوتاه برجسته از رو میبافم و در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام روی پایه بلند بعدی، اینجا باید یک ذرتی ببافم. پس میام روی این پایه 5 تا پای بلند برجسته از رو میبافم و بست میزنم روی اولین پایه بلندی که بافتم، تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی. یک زنجیره میزنم، میام روی پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو میخوام یک پایه رو جا انداختم. اینجا 3 تا پایه بود دیگه. میام روی پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم. در ادامه این ذرتی رو رها میکنم، میام روی دسته بعدی، روی 2 تا پایه اولش هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافم. مرحله آخر رو نمیبافم. پایه بعد هم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه. 3 نخ دارم، همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، یک خوشه. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 2 و 3. دور پای ساده رج قبل که بافتیم، پای بلند ساده رج قبل که بافتیم، اینجا میام 5 تا پای بلند برجسته از رو میبافم به این صورت و بست میزنم روی اولین پای بلند این قسمت. یک پایه ذرتی در واقع بافتم، یک زنجیره میزنم. میام در فضای زنجیره‌ایش یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم. باز روی پای بلند بعدی، پای ساده رج قبل که بافتم، اینجا میام 5 تا پای بلند برجسته از رو میبافم و در ادامه بست روی اولین پایه بلند از اون 5 تا یک پایه ذرتی بافتم. پس این قسمت روی 2 تا پای ساده‌ای که داشتیم، یکیش یک پایه ذرتی، یک زنجیره در فضا، یک پایه بلند، یک زنجیره، پایه بعدش یک پایه ذرتی بافتم. در ادامه دور 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. 1 2 و 3. درست ببینید از این قسمت هر جور که بافتیم به عقب، از این ور می بافیم به جلو میریم. به این شکل روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه به صورت برجسته از رو، هر 3 نخ رو یکی میکنم و یک خوشه میبافم. 3 زنجیره میزنم، ذرتی رو رها میکنم، میام روی پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از اینجا یک پایه بلند برجسته از رو که بافتم، یک زنجیره، همینجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه می بافم، یک زنجیره میزنم. میام روی پایه دومش یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره و پایه سوم یک پایه ذرتی می بافم. اینجا 5 تا پایه بلند برجسته از رو
به این صورت بست روی اولین پایش و تبدیل به یک پایه ذرتی. 3 زنجیره میزنم، میرسم به پایه بلند گوشه. دور پایه تک گوشه یک پایه بلند برجسته از رو، 3 زنجیره و الگو رو از ابتدای رج هر جور که بافت زدیم میایم اینجا هم تکرارش میکنیم. این میشه شکل بافتمون. دور تا دور رج اون رو کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدم 3 زنجیره میزنم طبق الگو و روی زنجیره دوم شروع رج میایم یک پایه بست میزنیم. به این صورت. حالا برای شروع رج هفتم 1 زنجیره میزنم. اینجا دیگه خود گوشه بافتمون تغییر میکنه بافتش. دور همین پایه یک کوتاه برجسته از رو میبافم، 3 زنجیره میزنم که یک کوتاه 2 زنجیره یک پایه بلند حساب میشه. اون زنجیره سوم میشه برای فاصله. باز دور همین پایه یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، 1 زنجیره میزنم. تکرار میکنم دور همین پایه یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. خب به این صورت 3 تا پایه در واقع شد به فاصله 1 زنجیره. حالا اینجا 3 زنجیره میزنم و پایه ذرتی رو رها میکنم. این پایه رها میشه. دور پایه بعد میام یک پایه ذرتی اینجا میبافم. 5 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. بست میزنم روی اولین پایه بلند و تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی. 1 زنجیره میزنم. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، 1 زنجیره میزنم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره. باز دور همین پایه یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. خب این تا اینجای بافت و در ادامه 3 زنجیره میزنم. میرسم این خوشه‌ای که توی رج قبل بافته بودم. دور خوشه کامل بگیرید. یک پایه بلند برجسته از رو نیمه. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو نیمه. حالا همه رو با هم یکی میکنم و یک خوشه. در واقع اینجا ما کاهش میدیم. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو. پس 2 تا پایه بلند برجسته از روی تک بافتم. ذرتی رو رها میکنم. دور پایه بلند ساده، دقت کنید جانمون توی رج قبل بافته بودم به صورت برجسته از رو. 5 تا پایه بلند اینجا میبافم. به این صورت بست میزنم روی اولین پایه از این 5 تایا و به این صورت یک پایه ذرتی بافتم. در ادامه دور این ذرتی رها میشه. دور پایه بلند بعدی دقت کنید پایه اینجا نمونه. به این صورت یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو و 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافم که دومیش خوشه هست. دورش رو میگیرم. به این صورت همه رو با هم یکی میکنم به این شکل. در ادامه بافت 3 زنجیره میزنم. میام این قسمت پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره، همون پایه دورش رو میگیرم. یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. 1 زنجیره میزنم. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره. پایه بعدش قبل از ذرتی میام اینجا 5 پایه بلند برجسته از رو بافتم و میام
روی اولین پای بلندش یک پایه بست و یک پایه ذرتی. حالا اینجا 3 تا زنجیره میزنم، ذرتی رو رها میکنم، میرسم به پای بلند گوشه. دور پای بلند گوشه یک پای بلند برجسته از رو، یک زنجیره 3 بار تکرار میکنم. همونجا یک پای بلند برجسته از رو، یک زنجیره و این هم سومیش. به این صورت. و از ابتدای بافت الگو رو تکرار میکنم. میام اینجا 3 زنجیره میزنم، این ذرتی رها میشه، دور پایه بعد به صورت برجسته از رو 5 تا پای بلند میبافم و تبدیلش میکنم به پایه ذرتی و طبق چیزی که گفته شد به این ترتیب دور تا دور کارمون الگو رو تکرارش میکنم. به آخر رج که رسیدیم 3 زنجیره زدیم، روی زنجیره دوم شروع رج یک پایه بست میزنیم، اینجا میشه. و برای شروع رج 8 یک زنجیره میزنم همینجا، دور همین پایه در واقع یک کوتاه برجسته از رو 3 زنجیره. میام دور پایه بعدی که میشه پایه وسط گوشه که این بافت توی گوشه ها تکرار میشه، یک پایه بلند یک زنجیره همینجا 3 بار تکرار میشه. تکرار میکنم، یک پایه بلند یک زنجیره و سومیش یک پایه بلند یک زنجیره. دور پایه بعدی یک پایه بلند میبافیم و 3 زنجیره میزنیم، این میشه گوشه بافتمون. در ادامه بافت ذرتی رو رها میکنم، میام دور اولین پایه بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم. اینجا 5 تا پایه بلند میبافم و قلاب رو در میارم، روی اولین پایه بلندی که بافتم یک پایه بست میزنم و یک پایه ذرتی اینجا تشکیل دادم، یک زنجیره میزنم. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو یک زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم و 3 زنجیره میزنم. حالا اینجا میخوایم خوشه ببافیم. 2 تا پایه اول که یکیش خوشه رج قبل هست به صورت برجسته از رو میگیرم، یک پایه بلند نیمه، بعدی یک پایه بلند نیمه، 3 نخ دارم، همه رو با هم یکی میکنم. پایه بعد یک پایه بلند نیمه، میام روی خوشه یک پایه بلند میبافم نیمه، پایه بلندش ساده هست روی خوشه. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، 4 تا نخ دارم، همه رو با هم یکی میکنم و روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه میبافم، به این شکل اون رو یکی میکنم. در ادامه 3 زنجیره میزنم، ببینید این شکل بافت هست، کار به این شکل جمع شده. میام روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم به صورت برجسته از رو، یک زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم، یک زنجیره میزنم. میام دور پایه بعد یک پایه بلند، در واقع اینجا 5 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و قلاب رو در میارم، بست میزنم روی اولین پایه بلندی که بافتیم، یک پایه ذرتی میبافم، 3 زنجیره میزنم، میرسم به این ذرتی رها میشه، بافت گوشه. روی اولین پایش یک پایه بلند برجسته از رو یک زنجیره، پایه وسطی یک پایه بلند برجسته از رو یک زنجیره، 3 بار تکرار، 1 2 یک زنجیره، همونجا سومیش و یک زنجیره. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو میبافم
3 زنجیره میزنم و الگو رو از ابتدای رشت تکرار میکنم. ذرتی رها میشه، میام روی پایه بعد یک ذرتی میبافم و به همین ترتیب این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنم. دقت کنید این گوشه بافت رو ذرتی ها، خوشه و به این صورت اون رو کامل میکنیم. خب بعد از اینکه به آخر رج رسیدیم 3 زنجیره زدیم، میایم روی زنجیره دوم شروع رج یک پایه بست میزنیم و بافت رو ادامه میدیم. برای شروع رج دهم یک زنجیره میزنم دور همین پایه، یک کوتاه برجسته از رو، 3 زنجیره، همینجا یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم. پس اولین پایه گوشه یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، یک پایه بلند برجسته از رو شد. در ادامه باف میام روی پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم. روی پایه بلند سوم گوشه یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، یک بار دیگه تکرار، یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره. پایه بعدی توی گوشه یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره و پایه آخر گوشه یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. این میشه شکل بافت گوشمون که توی 3 تا گوشه دیگه هم این الگو تکرار میشه. و در ادامه بافت میام 3 زنجیره میزنم، ذرتی رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی به صورت برجسته از رو، اینجا 5 پایه بلند میبافم و قلاب رو در میارم. روی اولین پایهش یک پایه بست میزنم، به این صورت من یک پایه ذرتی بافتم. در ادامه یک زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم به این صورت. حالا میام اینجا 3 تا زنجیره میزنم و حالا در ادامه میرسیم به خوشه ها. دور خوشه اول یک پایه بلند برجسته از رو، دور خوشه دوم یک پایه بلند برجسته از رو و خوشه سوم هم به همین صورت یک پایه بلند برجسته از رو، ولی نیمه، پایه ها نیمه بافته شد. همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و 3 زنجیره میزنم. در ادامه میام پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه، یک زنجیره میزنم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره و پایه بعدی میام اینجا به این صورت میگیرم که راحت تر ببافیم. اینجا 5 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، قلاب رو در میارم، درون اولین پایه بلند میکنم و با یک پایه بست اون رو تبدیل به پایه ذرتی میکنم. 3 زنجیره میزنم، ذرتی رها میشه، دوباره میرسم به بافت گوشه. دور اولین پایه یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همینجا یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره و میرسیم به پایه بلند سوم گوشه. روی این پایه
میام یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره همونجا، یک پایه بلند دیگه به فاصله یک زنجیره، یک بار دیگه هم تکرار میکنم، یک پایه بلند، یک زنجیره. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از روح، یک زنجیره و پایه آخر گوشه یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم و 3 زنجیره میزنم. الگو رو میام تکرار میکنم، ذرتی رها میشه، دور پایه بعد 5 پایه بلند و تبدیلش میکنم به پایه ذرتی و به این صورت رج رو به پایان میرسونم. ببینید شکل بافتمون به این صورت است. گوشه ها رو کامل دقت داشته باشید و به همین ترتیب بافت رو کامل میکنم. خب به این صورت من رج رو به پایان رسوندم. رج نهم شکل بافت به این صورت در اومده در آخر رج. بیشتر مانورمون الان توی گوشه های بافتمون هست. در آخر رج اومدیم بست زدم به زنجیره دوم شروع رج و برای شروع رج دهم دقت کنید گوشه بافت رو که میگم توی 3 تا گوشه دیگه هم به همین صورت تکرار میشه. یک زنجیره میزنم همینجا، یعنی دور همین پایه یک کوتاه برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم، میام دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. این حکم یک خوشه رو این دوتا بر من داره، یعنی انگاری که من 2 تا پایه بلند برجسته از رو نیمه بافتم، یکی میکنم، این میشه خوشه اول من. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعد یک پایه بلند نیمه برجسته از رو، پایه بعد یک پایه بلند برجسته نیمه از رو میبافم، همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه دیگه. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. حالا این دومین پایه‌ای که بلند نیمه دوم رو روش بافتم، این پایه رو یه خورده بکشم بیارم جلو، پشت باف گندمی این پایه رو به این صورت میگیرم و یک پایه بلند پس گندمی همین پایه دوم رو که باف زدم میگیرم، یک پایه بلند نیمه روش میبافم. پایه بعدی گندمی کار رو میگیرم، یک پایه بلند نیمه همینجا میبافم. پایه بعدی هم گندمیش رو میگیرم، یک پایه بلند نیمه همینجا میبافم. ببینید به این صورت، یعنی این 3 تا پایه‌ای که اینجا داشتیم رو هر کدومشون گندمیشون رو گرفتیم، یک پایه بلند نیمه بافتیم، همه رو با هم یکی میکنیم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. حالا همین پایه که الان یک بار روش پایه بافته شد گندمیش رو گرفتم، دورش رو میام میگیرم، یک پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، همه رو با هم یکی میکنم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، همه رو با هم به این صورت یکی میکنم. این میشه شکل گوشه بافتمون. دقت کنید بافت به چه شکل بافته شده. ادامه میدم بافت رو. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، ذرتی رو رها میکنم، میام روی پایه بعد به صورت برجسته از رو روی این پایه 5 تا پایه بلند میبافم و میام بست میزنم روی اولین پایه بلند این قسمت که بافتم. به این صورت یک در واقع ذرتی بافتیم، یک زنجیره میزنم، میام روی پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، همه رو با هم
یکی میکنم یک خوشه و 3 زنجیره میزنم، میام دور خوشه بعد یک پای بلند برجسته از رو میبافم، 3 زنجیره میزنم، میام روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پای بلند برجسته از رو نیمه، یک زنجیره یکی میکنم یک خوشه یک زنجیره و پایه بعد هم به صورت برجسته از رو طبق الگو 5 تا پای بلند برجسته از رو اینجا میبافم و بست میزنم روی اولین پای بلندی که بافتم، به این صورت یک ذرتی هم اینجا میبافم. حالا 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، دوباره میرسم به گوشه بافتم، روی 2 تا پایه اول هر کدوم یک پای بلند برجسته از رو نیمه میبافم، همه رو یکی میکنم یک خوشه، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پای بلند برجسته از رو نیمه یکی میکنم یک خوشه، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، همین همین پایه دوم که الان بافتم میکشم میارم جلو، گندمیش رو میگیرم، یک پای بلند نیمه بعدی گندمی، یک پای بلند نیمه بعدی گندمی، یک پای بلند نیمه، همه رو با هم یکی میکنم یک خوشه و 5 زنجیره میزنم. میخوام همین پایه که الان پای بلند سوم رو روش بافتم دوباره به صورت برجسته از رو یک پای بلند نیمه بعدی یک پای بلند نیمه برجسته، همه رو با هم یکی میکنم، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، 2 تا پایه آخر گوشه هر کدوم یک پای بلند برجسته از رو نیمه میبافم، یکی میکنم یک خوشه و 3 زنجیره میزنم، 5 زنجیره میخوام ذرتی رو رها میکنم، میام دور ذرتی بعدی یک پایه ذرتی میبافم. خب 2 تا گوشه کار رو کامل براتون توضیح دادم تا خیلی راحت بتونید ببافید. ببینید این شکل بافت است که دچار مشکل نشید، تو گوشه ها دقت کنید و دور تا دور تکرار میکنیم. خب به آخر رشت که رسیدیم، بعد از زدن 5 زنجیره روی اولین خوشه‌ای که بافتیم یک پایه بست میزنیم. برای شروع رج 11 یک زنجیره میزنیم، میام دور همین خوشه یک پایه در واقع کوتاه میبافم به صورت برجسته از رو و 2 زنجیره میزنم. این حکم یک پایه بلند برجسته از رو داره و همینجا ادامه میدم. پس این میشه 1 2 3 4 و 5 پای بلند برجسته از رو، روی زنجیره دوم یک پایه بست میزنم، یک پایه ذرتی اینجا بافتم، یک زنجیره میزنم. حالا میام توی این فضای 5 زنجیره اول پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5 پایه بلند، یک زنجیره. دور پایه بعد که خوشه هست به صورت برجسته از رو میام اینجا 5 تا پایه بلند میبافم. قلاب رو در میارم، روی اولین پایه بلند از این 5 تای آخر که بافتم یک پایه بست میزنم و یک ذرتی اینجا میبافم، یک زنجیره میزنم. در فضای زنجیره بعدی هم ادامه میدم، 1 2 فضای 5 زنجیره بعدی 3 4 و 5 پایه بلند، یک زنجیره. میام دور خوشه بعد شروع به بافت
پایه بلند برجسته از رو میکنم، 5 پایه بلند برجسته از رو و یک ذرتی. به این صورت یک ذرتی هم که اینجا بافتم، یک زنجیره میزنم. میام توی فضای 5 زنجیره بعدی ادامه میدم. 1 پایه بلند میبافم، 2 3 4 و 5 پایه بلند، یک زنجیره میزنم. در ادامه دور خوشه بعد هم به صورت برجسته از رو 5 پایه بلند و یک پایه ذرتی. به این صورت و یک زنجیره میزنم. در فضای بعدی هم 5 پایه بلند. 1 2 3 4 و 5 پایه بلند، یک زنجیره. دور خوشه آخر این قسمت که توی گوشه هستیم هم به همین صورت 5 پایه بلند تبدیل به یک پایه ذرتی. به این صورت دوستان ما گوشه بافتمون رو، یک گوشه رو کامل کردیم. 1 2 3 4 5 تا ذرتی توی گوشه بافته شده. 1 2 3 4 تا دسته 5 تایی پایه بلند بافتیم که توی 3 تا گوشه دیگه به همین ترتیب تکرار میکنیم. بعد از ذرتی 1 2 3 زنجیره میزنم. حالا اینجا دیگه ذرتی رو رها نمی کنم، میام روی همین ذرتی گندمیش رو میگیرم، یک پایه بلند ساده میبافم، 2 زنجیره میزنم. میام دور پایه بعد که خوشه هست به صورت برجسته از رو تکرار میکنم، 5 تا پایه بلند و یک پایه ذرتی. تبدیلش کردم به یک پایه ذرتی و حالا 3 زنجیره میزنم. میام دور پایه بعد هم به صورت برجسته از رو 5 تا پایه بلند اینجا میبافم و یک ذرتی. به این صورت و 3 زنجیره میزنم. میام تکرار میکنم دور خوشه بعدی هم به همین صورت 5 تا پایه بلند تبدیل به پایه ذرتی. بست میزنیم روی اولین پایه بلندی که توی این قسمت بافتیم و یک پایه ذرتی. حالا 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه ذرتی بعدی روش یک پایه بلند ساده میبافم. به این صورت یک پایه بلند ساده که بافتم، 3 زنجیره میزنم. میرسم به بافت گوشه. میام دور خوشه بعد با 5 تا پایه بلند که اینجا میبافم یک پایه ذرتی و به همین ترتیب توی فضا 5 پایه بلند، یک زنجیره، یک ذرتی، یک زنجیره، 5 پایه بلند، به همین ترتیب درست مثل گوشه‌ای که این سمت بافتیم دوستان میایم توی این گوشه هم به همین ترتیب تکرار میکنیم. این هم مرکز توی وسط ضلع بافتمون هست که به این صورت بافته میشه. این الگو رو تکرارش میکنیم. به آخر رچ که رسیدیم زنجیره ها رو زدیم. روی اولین پایه ذرتی یک پایه بست میزنیم. خب به این صورت. حالا برای شروع رج 12 میام اینجا یک زنجیره میزنم. روی ذرتی یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. حالا میام روی پایه بلند ها. ببینید یک پایه بلند رو رها میکنم. در فضای پایه بعد یک پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم. این پایه که دیگه رها میشه تو فضاش یک پایه کوتاه، 3 زنجیره تکرارش میکنم، یک کوتاه، 3 زنجیره آخری هم رها، یکی با آخرین رها در فضا یک پایه کوتاه. ببینید شکل بافتمون رو من در کل 4 تا 1 2 3 4 پایه کوتاه بافتم، 4 فضای 3 زنجیره ای دارم و 3 زنجیره میزنم در ادامه. ذرتی رها میشه. این الگو رو میام توی این قسمت های دیگه هم تکرار میکنم. یک پایه رها،
پایه بعدی ببینید گندمی رو نمیگیرم، میام توی این فضا اینجا یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم، ادامه میدم. باید 4 مرتبه تکرارش کنم. پس شد 1 2 3 3 زنجیره و 4 3 زنجیره. خب الان این دسته رو به همین ترتیب بافتم. ذرتی رو رها میکنم. ببینید این الگویی رو که بافتم توی 2 تا دسته دیگه هم به همین ترتیب صورت من این 4 دسته رو طبق الگو به این شکل بافتم. بعد از کوتاه آخر دسته آخر میام اینجا 3 زنجیره میزنم روی ذرتی آخر همین قسمت، یک پایه کوتاه میبافم، درست مثل چیزی که ابتدای رج بافتیم. خب اینجا یک پایه کوتاه بافتم، کوتاه ساده، و در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام دور پایه بعد به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم و بدون اینکه زنجیره باز بزنم دور ذرتی میام 5 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 2 3 4 و 5 بست میزنم روی اولی پایه بلند این قسمت که بافتم از اون 5 تایی و یک پایه ذرتی میبافم. حالا 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 زنجیره میزنم دور ذرتی بعدی یک کوتاه برجسته از رو میبافم. 4 زنجیره میزنم دور ذرتی بعد رو میام اینجا با 5 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو یک پایه ذرتی میبافم. به این صورت ذرتی رو که بافتم بدون اینکه زنجیره‌ای بخوام بزنم میام دور پایه بلند بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و 5 تا زنجیره میزنم و الگوی بافت رو میام تکرار میکنم. روی ذرتی اول میام یک کوتاه ساده میبافم و 3 زنجیره میزنم. الگویی رو که این قسمت بافتیم دوباره اینجا تکرار میکنم. اولین پایه رها میشه، دومین پایه توی فضاش یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، پایه رها، یک کوتاه، 3 زنجیره و توی هر دسته همونطور که گفتم 4 مرتبه تکرار میشه و در ادامه 3 زنجیره میزنم، ذرتی رها میشه، میام توی دسته بعد اولین پایه رها میشه، بعدی یک کوتاه 3 زنجیره و درست مثل چیزی که توضیح دادم توی این قسمت گوشه میام این قسمت رو کامل میکنیم. این هم قسمت الگوی وسط بافتمون شد. ببینید به این صورت. خب به این شکل دور تا دور کار تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدیم بست میزنیم روی اولین پایمون. حالا برای شروع رج 13 و رج پایانی بافتمون با یک بست میام وارد فضای زنجیره‌ای میشم. با دقت دوستان ببینید و ببافید. اینجا 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند نیمه، میام توی فضای بعدی یک پایه بلند نیمه یکی میکنم، یک خوشه. حالا میام 3 زنجیره میزنم، 2 تا نخ پایین بافت رو میگیرم و یک پایه بست میزنم، تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. 3 زنجیره میزنم، میام توی فضای بعد یک پایه کوتاه میبافم،
3 زنجیره، فضای بعدی 1 پای بلند نیمه، فضای بعد 1 پای بلند نیمه، اون رو توی 2 مرحله می بافم، 1 و 2. حالا 3 زنجیره میزنم، 2 تا نخ پای بافت رو میگیرم با 1 بست، اون رو تبدیل به پایه پیکوت میکنم. 3 زنجیره میزنم، میام روی دسته بعد میرسم، توی دسته بعد 1 پایه کوتاه، اولین فضاش 1 پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم، میام توی فضای بعد 1 پایه بلند نیمه، فضای بعد 1 پایه بلند نیمه، توی 2 مرحله یکی میکنم، 3 زنجیره میزنم، 2 نخ پای کار رو میگیرم با 1 بست، اون رو تبدیل به پایه پیکوت میکنم، 3 زنجیره میزنم. حالا میام توی، ببینید دوستان این تا به اینجا شکل بافتمون هست. در ادامه حالا این زنجیره هایی که اینجا داشتیم، میام روی زنجیره دوم 1 2 روی زنجیره دومش 1 پایه بست میزنم. حالا اینجا 3 زنجیره میزنم، میام همینجا 2 تا پایه بلند نیمه میبافم، 1 و 2، توی 2 مرحله اون رو میبافم به این صورت. 3 زنجیره میزنم، اون رو تبدیلش میکنم به پایه پیکوت، باز 3 زنجیره میزنم، میام ابتدای بافتم روی اون زنجیره ها 1 پایه بست میزنم، خب به این صورت، و 3 زنجیره میام توی فضای بعدی 1 پای بلند نیمه، فضای بعد 1 پای بلند نیمه، توی 2 مرحله میبافم، 3 زنجیره میزنم، تبدیلش میکنم به پایه پیکوت به این صورت. 3 زنجیره میام توی فضای بعد 1 کوتاه، 3 زنجیره در فضا 1 بلند نیمه، فضای بعد 1 بلند نیمه، توی 2 مرحله یکی میکنم، 3 زنجیره میزنم، تبدیلش میکنم به پایه پیکوت، 3 زنجیره، فضای بعدی 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد 1 بلند نیمه، فضای بعد 1 پای بلند نیمه، توی 2 مرحله یکی میکنم، 3 زنجیره میزنم، تبدیلش میکنم به تبدیل میکنم به پایه پیکوت، باز میام 3 زنجیره میزنم. حالا میام اینجا ما 5 تا زنجیره داشتیم، اینجا شکل بافت رو بهتون نشون بدم به چه شکل در اومد. این گوشه بافت بود، پس 3 تا پیکوت این طرف شده، 3 تا پیکوت این طرف، این هم که مرکز این بافت هست که روی این پیکوت قرار میگیره. خب به این صورت در ادامه این 5 تا زنجیره ای را که اینجا بافتم، میام روی هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم، خب روی زنجیره ها 1 2 3 4 و 5 پایه کوتاه بافتم. در ادامه 3 زنجیره میزنم،
بافت این ذرتی رها میشه، میام روی این ذرتی که این مرکز بافت هست که روش یک پای کوتاه برجسته بافته بودیم، میام 2 بار نخ روی قلاب، میخوام پایه دوبل ببافم نیمه، میام روی این پایه کوتاه اینجا شروع به بافت پایه دوبل میکنم، دوبل نیمه میبافم، 1 2 3 و 4 تا پای دوبل نیمه بافتم که میام توی 2 مرحله اون رو میبافم به این صورت و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، میام روی زنجیره دوم یک پایه بست میزنم، 1 پیکوت، 2 زنجیره میزنم و همینجا که الان بست زدم رو زنجیره دوم میام یک پایه بلند میبافم، انگار یه خوشه اینجا بافتم. باز میام ابتدای بافتم کنار این دوبل ها 2 تا پای دوبل نیمه میبافم، 1 و 2، توی 2 مرحله اون رو یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم، میام این 2 تا نخ رو میگیرم و همینجا 2 تا پای بلند نیمه میبافم، توی 2 مرحله اون رو یکی میکنم، 3 زنجیره میزنم، 2 نخ رو این پایین میگیرم، تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت و میام ابتدای بافت این قسمت که الان اینجا بست و اینا رو زدیم، اینجا پایه ها رو بافتیم، اینجا 2 زنجیره میزنم و میام این ابتدای این قسمت، دقت کنید دوستان، اینجا یک پایه بست میزنم، 1 2 3 4 5 زنجیره، روی زنجیره دومش باز یک پایه بست میزنم، 1 پیکوت، 2 زنجیره، میام ابتدای این قسمت یک پایه بلند هم اینجا میبافم و 2 بار نخ روی قلاب، ابتدای پای دوبل ها که میبافتیم روی اون پای کوتاه، 4 تا پای دوبل نیمه میبافم، 1 2 3 و 4، توی 2 مرحله اون رو میبافم به این صورت و 3 زنجیره میزنم، میام بعد از این ذرتی روی این زنجیره ها، ببینید الان اینجایی که بافتیم از این به این ور رو ما تکرارش میکنیم، میایم روی زنجیره ها از زنجیره اول باز 5 تا کوتاه میبافیم، 1 2 3 4 و 5 پایه کوتاه که بافتم، 3 زنجیره میزنم، میام توی فضای بعد یک پایه بلند نیمه، فضای بعد یک پایه بلند نیمه، توی 2 مرحله میبافم، همون الگوی بافت رو از ابتدا تکرار میکنم، 3 زنجیره میزنم، تبدیلش میکنم به پایه پیکوت، 3 زنجیره، فضای بعد یک کوتاه و به همین ترتیب. دیگه من چون خیلی ویدیو طولانی میشه اون رو تکرار نمی کنم، از ابتدای بافتمون ببینید الان این پای کوتاه اینجا بافتم، 3 زنجیره و به همین ترتیب. اجازه بدید خوب بهتون نشون بدم.
گوشه های بافت هست که در واقع غول کار توی گوشه کار هستش. این هم این قسمت مرکز کار، فوق‌العاده زیبا. گوشه های دیگر هم به همین ترتیب کار رو به پایان میرسونیم. همونطور که گفتم دوستان، این رج پایانی بافتمون هستش که در انتها که کار رو به اتمام رسوندید، کار رو روی یک سطحی سوزن کشی میکنید. قشنگ کار باید صاف باشه. گوشه های بافت رو ابتدا مثلا اینکه مرکز این قسمت گوشه هست سنجاق میزنید، پایین این قسمت رو هم به همین ترتیب سنجاق میزنید، دو تا طرف پیکوت ها رو همه رو حالت کشیده سنجاق میزنید و بعد با فاصله بهش یک اتو بخار میدید و اگر دوست داشتید میتونید درون یک حلقه به صورت مربع شکل اون رو سوار کنید. کار فوق‌العاده جذاب و زیبایی رو هم بهتون میده. خب دوستان، به این ترتیب این آموزش رو به پایان رسوندیم. من روی یه تخته‌ای اومدم اون رو سوزن کشی کردم، با دقت گوشه ها پیکوت ها رو همه رو سوزن کشی کردم و میذارم یه مدت بمونه و بهش با اتو بخار حالت میدم. امیدوارم که از این آموزش فوق‌العاده جذاب و دلبر هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.